فعالیت اجتماعی در واقع به نظر من مرکز ثقل فعالیت‌های کنگره باید باشه که ارتباط تنگاتنگی هم با فعالیت‌های خدماتی داره. اگه اساسنامه کنگره رو نگاه کنیم، همون اول که میگه ICC سازمان غیر انتفاعی، غیر حزبی و غیر مذهبی است، اولین بند میگه جزء وظایف سازمان حمایت از منافع جامعه ایرانی کانادایی و رفاه آنها در حوزه‌های اجتماعی، اقتصادی، سیاسی و فرهنگی است. بعد توضیح میده که کنگره باید به عنوان یک حلقه ارتباط بین جوامع مختلف ایرانی کانادایی و سازمان‌های پراکنده تو کانادا باشه و غیره و توی چند بند دیگه. تو پلتفرم پویش همبستگی و صلح هم در واقع ما به این قضیه اشاره کردیم. من میخوام اینجا توضیح بدم که مسائل جوامع مهاجر شباهت‌های زیادی داره و ما میتونیم با نگاه کردن و با در واقع یک تحلیل کارشناسه از کارهایی که تو جوامع دیگه انجام شده و تونستن موفق باشن بکنیم و از اونا الگو بگیریم برای در واقع نهادهای کامیونیتی خودمون از جمله کنگره. به طور مثال یه تحقیق شده، خب ما مثل بقیه به جوامع مهاجر از تبعیض رنج میبریم. تبعیض یکی از چیزاییه که میتونه منافع جامعه رو در واقع تحلیل ببره، اجازه نده که اونا موقعیت‌های شغلی مناسب داشته باشن، درآمد مناسبی داشته باشن. مثلا توی کبک من خیلی شنیدم که شما ایرانی‌ها و خیلی از جوامع مهاجر دیگه کاندیداهاشون نمیتونن در واقع اون پستایی رو توی چیزای دولتی بگیرن به دلیل اینکه در واقع کبکی نیستن. اگر همون مدارک تحصیلی رو هم داشته باشن، معمولا کبکی شاید با مدارک تحصیلی پایین‌تر. ما قطعا خب مثل بقیه جوامع باید با این تبعیض در واقع مبارزه بکنیم، ولی خیلی از کامیونیتی‌ها در واقع سازوکارهایی هم دارن که با این قضیه رو تا حد زیادی میتونن مقابله کنن. مثلا تحقیق شده تو خیلی از جوامع مهاجر $1 که وارد اون جامعه میشه، این تعداد بسیار زیادی در واقع ترانزکشن انجام میشه تا خارج بشه، که این نسبتش برای جامعه ما خیلی پایینه. تو جامعه ایرانی خیلی پایینه. تو بعضی کامیونیتی ها این تعداد تا 18 بار اعلام شده. خب ما در واقع میخوایم که این مشکلات رو حل بکنیم، باید با گذاشتن در واقع میزگردهایی کار کارشناسی به این مسئله برخورد کنیم و ببینیم که مشکلات جامعه ایرانی کانادایی چیه که نمیتونیم در واقع این حمایت ها رو، حالا اون تو زمینه اقتصادی بوده، حتی تو زمینه‌های دیگه نمیتونیم داشته باشیم. به نظر من باید ما با نظرسنجی‌های علمی و کارشناسانه بتونیم در واقع فیدبک های مثبت از اعضای خودمون در واقع تو کنگره بگیریم و از جامعه بزرگتر ایرانی کانادایی همچنین بتونیم فیدبک بگیریم که چطوری ما میتونیم این مشکلات رو در واقع حل بکنیم. خوشبختانه نسل جدید ایرانی کانادایی نسبت به کار گروهی دید خیلی مثبت‌تری داره و من خوشحالم که در واقع عضو یک گروه از کاندیداها هستم که میانگین سنشون زیر 40 ساله، داره تحصیلات خوبی هستن، یعنی در واقع یک نماینده خوبی از بیشتر از این نسل هستن. درسته ما در واقع نماینده تمام کانادایی‌ها خواهیم بود، ولی این نسل خیلی راحت‌تر، حالا من تحلیلم اینه که به علت اینکه این نسل شاید ترامای انقلاب و جنگ و اینا رو ندیده و مثل نسل من اول نمیپرسه که تو نظرت نسبت به اون موضوع سیاسی چیه تا من با تو ببینم میتونم کار گروهی بکنم یا کار اجتماعی مشترک بکنم. خیلی نسبت به این قضیه خیلی راحت‌تر برخورد میکنه و میتونه در واقع زمینه ساز
گسترش فعالیت‌های اجتماعی توی کامیونیتی ایرانی کانادایی ما باشه. در آخر من میخوام به یکی از مثلا کاری که خودم در واقع تو اینجا باش فعالیت کردم، مثلا مدرسه فارسی که برای همه ما خیلی مهمه که به خصوص نسل جدید هویت ایرانی خودش با زبان فارسی در واقع ارتباط داشته باشه، چطوری میتونیم اینو گسترش بدیم، چطوری میتونیم به عنوان یک در واقع جامعه مهاجر هویت زبانی خودمون رو در واقع حفظ بکنیم. خب توی مثلا مونتریال چندین مدرسه فارسی وجود داره. من با مدرسه دهخدا مدتی همکاری میکردم، خیلی هم خوب کار میکردن، ولی در واقع ما نتونستیم این کاری که بتونیم اونو به عنوان یک زبون دوم توی مدارس کانادا، کاری که فکر میکنم که من شنیدم تو ونکوور بچه‌ها تونستن بکنن، این کارو بکنیم. این کار باید تو سراسر کانادا بشه، یعنی ما باید بتونیم کمک بکنیم تو سراسر کانادا اینو به عنوان یک زبون دوم بتونن تو مدارس در واقع تدریس بکنن و کردیتشو بتونن بچه‌ها بگیرن. من خواهش میکنم محسن تو زمینه مسائل اجتماعی اگه ممکنه بقیه داستان ادامه. من فقط از ممنون کیهان جان، من فقط از دوستان خواهش میکنم که نکات رو یه مقدار کوتاه‌تر بگن، چون ما حداقل 1 ساعت دوم رو به سوالات اختصاص خواهیم داد و حتی من ممکنه از کاندیداها خواهش بکنم که اگر بتونن لازم شد کمی بیشتر و طولانی‌تر هم بمونیم و به سوالات پاسخ بدیم. محسن جان لطفاً یکم کوتاه‌تر به بخش‌های دیگه بپردازیم. بفرمایید. من در حوزه بحث فعالیت‌های اجتماعی یکی از بحث‌های مهم برای ما سلامت روان هست. به هر حال با مشکلات روزافزونی که برای شاید کل دنیا در حال اتفاق میفته، خیلی از افراد همه جوان مختلف نیازمند حمایت منتالی و روانی داشته باشند. اما خب جامعه مهاجر هم با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم میکنه. یکی از مسائلی که شاید خیلی عمیق در کامیونیتی ایرانی کانادایی رخ میده اما آثارش آشکار نیست، برای خانواده‌های تازه مهاجران تازه واردی است که از نظر مالی خیلی به ایران وابسته بودند. با افزایش نرخ دلار در ایران و با مشکلاتی که حالا در مسیر کاریابی در امروز در کانادا موجود هست، منبع درآمد خیلی از ایرانیان بسیار کوچک شده و این خانواده‌ها تحت فشار هستند. خیلی از خانواده‌های مهاجر امروز از طریق پناهندگی به ایران به کانادا میان و مشکلات خانوادگی زیادی رو باهاش روبرو میشن. خیلی از اینترنشنال استودنت ها به خاطر چالش هایی که حالا همه ما ازش با خبر هستیم مشکلات روحی زیادی رو باهاش مواجه میشن. خیلی مهم هست که این نیازها بهشون رسیدگی بشه. کامیونیتی ایرانی کانادایی سرمایه‌های بسیاری خودش داره که میتونه به این بخش از خودش سرویس بده و کمک بکنه. در پویش همبستگی صلح یکی از اهداف ما هست که به این مسئله رسیدگی بکنیم و در این مسیر گام برداریم. بخش دیگه که من می‌خواستم خیلی کوتاه بهش اشاره بکنم، افزایش مشارکت خانم‌های ایرانی کانادایی در مسائل اجتماعی است. خب هیئت مدیره فعلی کنگره ایرانی کانادا برای اولین بار خانم قاسمی، یک خانم، ریاست این هیئت مدیره رو بر عهده داشتن. من به عنوان همکار ایشون شاهد بودم که بخشی از جامعه فعالین ما، بخشی که شاید سال‌هاست در کانادا زندگی می‌کنن، نگاه متاسفانه بعد از نگاه جنسیت زده لغات جنسیت زده رو استفاده بکنم، نگاه خیلی بدی رو نسبت به فعال‌های اجتماعی خانم دارن و این فضا رو خیلی تعیین می‌کنه. ما یکی از اهدافمون هست که یک کمیته راجع به این مسئله تشکیل بدیم، از افرادی که در این مسئله سابقه دارن و فعالیت کردن دعوت بکنیم که با ما همکاری بکنن. من سخنم رو کوتاه می‌کنم و می‌خواستم خواهش کنم که سمن هم روی این نکته کمی الابریت بکنه. ممنون. سمن جان. Merci. Yeah, I completely agree with Mohsen has said, and just to go beyond just what our president Suda experienced, someone who does occupy one of the more coveted positions on the board, this sort of sexism trickles down towards a lot of young women and women in our community. So when I was
when I was recruiting members to join the ICC, there's so many young Iranian women who I know, young Iranian Canadian women who I know who are very, very active in political spaces, everything from social justice to other progressive causes, to anti-racism work, to anti-war work, and environmental justice. But so many came up to me, even though they agreed with my position on things, and they said, you know, because of our community, because every time I say something about how I'm not for war, or I'm against sanctions, that I am labeled and smeared as an Iranian agent. I don't really want to be a part of the ICC. I think it's really great what you guys are doing. I really commend your work, but it's so toxic, are the online spaces, that I don't want. Not only do I not want to be a part of it, but my own family members have told me, don't be a part of it, even though we support the cause. Don't be a part of it, because when you go on to Let's Talk, all you see are pictures and people who smear us relentlessly. So much so that even the other candidate from their own side was pressured to drop out because they were constantly smeared as such. And of course, this is a young man. It takes a lot of courage to put your name forward to run. So I commend that. But however, that shouldn't be the case. We shouldn't have to feel the pressure to be personally defamed when that happens. And so one of my goals is, especially now I'm having a different lens, a new perspective coming back onto the board if I am reelected, is how do we make the online community that our community that Iranian Canadians so fervently engage in be safer for young women, for young people who are interested in joining our cause, or who are interested in joining our situation, or are interested in doing work for the Iranian Canadian community, because they do work and are politically engaged in every other aspect. They're involved in party, partisan work, they're involved in environmental work, they're involved in X, Y, Z thing, but they don't want to be involved in ICC, and we need to take that head on. So I definitely think one of the things moving forward, we need to make sure that equity is at the forefront. We need to make sure that gender equity is at the forefront, and we need to make sure that these spaces are safe, because in 10 years, if there's only a few of us, a few young people, a few young women who are a part of this organization, who are engaged in ICC, what is this going to look like? Who is this community organization going to serve? We need to make sure that these spaces, these civic spaces, are safe for young women and women in general. Thank you.